سلام، من پویام، اینجا آگرانه. تیتراژ. خب ما تو ویدیو قبل به سری مقدمات اولیه عکاسی اشاره کردیم. حالا می‌خوایم تو این ویدیو به شمایی که به عکاسی آنالوگ علاقه دارین بگیم که از کجا باید شروع کنیم. تا قبلش یه سری اطلاعات دیگه هستش که احساس کردیم باید داشته باشیم برای اینکه شروع کنید به عکاسی. ما میتونیم دوربینا رو به چند روش مختلف دسته‌بندی کنیم. یکیش سایز فیلم یا سنسوره، یکی دیگه‌ش هم نوع کارکرد دوربین. حالا نوع کارکرد دوربین یعنی چی؟ ما تو ویدیوی قبل اومدیم گفتیم که یه جعبه تاریکی هست، یه لنزی هست، یه شاتری هست، اینا همه کنار هم، یه ویزوری هست، اینا که همه کنار هم باعث میشه که ما بتونیم عکسو بگیریم. حالا دوربینای مختلف میان به روش‌های مختلف اینا رو پیاده سازی میکنن. ما می‌خوایم ببینیم که هر دوربین چطوری این کار میکنه. متداول ترینشون دوربینای SLR که مخفف سینگل لنز ریفلکسه که اکثر دوربین دیجیتال امروزی هم که بهشون میگیم DSLR همینطوری کار میکنن که دیجیتال سینگل لنز ریفلکس هستن. حالا این یعنی چی؟ دوربینای SLR به این شکل کار میکنن که بین لنز و سنسور یه آینه با زاویه 45 درجه وجود داره که نور رو به سمت بالا هدایت میکنه و در بالاش یه صفحه مات وجود داره که تصویر روی اون تشکیل میشه و ما یا اون رو مستقیم میبینیم و فوکس میکنیم و قاب بندی میکنیم یا یه منشور هست که نور رو بازتاب میده و مستقیم به چشممون میرسونه. وقتی میخوایم عکس رو بگیریم آینه به سمت بالا جمع میشه و پرده شاتر که جلوی فیلم هست به مقداری که تعیین کردیم نوردهی میکنه. مزایاشون اینه که ما دقیقاً تصویری که روی سنسور تشکیل میشه رو میبینیم و چون دقیقاً همون تصویر رو میبینیم دقتمون توی فوکس کردن بالاتر میره و میتونیم روی فواصل نزدیکتری فوکس کنیم. معایبشون هم اینه که خب معمولاً سنگین‌تر و بزرگتر از بقیه دوربینا هستن و ضربه‌ای که آینه به بالا میزنه وقتی داره جمع میشه باعث میشه که توی سرعت شاترهای پایین لرزش ایجاد بشه. یه نوع دیگه دوربینای TLR. TLR مخفف توین لنز ریفلکس و اینطوری کار میکنه که دو تا لنز داره. ما با یه لنز تصویر رو میبینیم، یعنی یه آینه 45 درجه پشتش هستش که ما تصویر رو از روی اون میبینیم و قاب بندی میکنیم و فوکس میکنیم و اینا. لنز پایینی هم برای گرفتن عکس. مزایای TLR چیه؟ اینه که چون که دیگه ما اون ضربه آینه SLR رو نداریم، هم لرزش توی سرعت شاترهای پایین کمتر میشه، هم صدای شاتر دوربین کمتر میشه و برای عکاسی خیابونی خیلی مناسبش میکنه. حالا معایب TLR چیه؟ چون که ما دقیقاً تصویری که روی سنسور تشکیل میشه رو نمیبینیم، ممکنه قاب بندیامون و فوکسمون به دقت SLR نباشه. همین دیگه. یه نوع دیگه دوربین رنج فایندر. رنج فایندرها اینطوری هستن که یه لنز دارن ولی دیگه بین لنز و سنسور چیزی نیستش و ما تصویر رو از یه پنجره کوچیک گوشه دوربین می‌بینیم. حالا خیلی از دوربینای رنج فایندر یه مکانیزم تعیین فاصله دارن که خیلی جالبه. یه پنجره دیگه کنار اون پنجره‌ای که تصویر رو ازش می‌بینیم وجود داره و با دو تا آینه که یه چیزی شبیه پریسکوپن یه تصویر خیلی کوچیک وسط پنجره اصلی ایجاد می‌کنه. و با چرخوندن حلقه فوکس لنز اون تصویر کوچیک به چپ و راست حرکت می‌کنه و وقتی با تصویر پنجره اصلی منطبق شد می‌فهمیم اون ناحیه تو فوکس. شاتر این دوربینا هم میتونه توی لنزشون باشه که بهش میگن لیف شاتر، هم میتونه پشتش باشه که فوکال پلین شاتر باشه. حالا مزایاشون چیه؟ اینه که خیلی سبکتر و کوچیک‌تر از SLR هستن و صدا و لرزششون هم خیلی کمتره. بنابراین برای عکاسی خیابونی ایدئاله. معایبشون هم اینه که ما تصویر رو چون داریم از یه پنجره دیگه می‌بینیم، دقت کاجبندی و فوکسمون خیلی کمتر میشه و فوکس در فواصل نزدیک رو از دست میدیم. انواع دیگه‌ای از دوربینا هم وجود دارن که ما خیلی دیگه کاری نداریم باشون چون خیلی متداول نیستن، برای شروع عکاسی هم به کارتون نمیاد. خب عزیزان، من چای واسه خودم ریختم، بیاین سایز سنسور براتون بگم. در طول تاریخ استانداردها و سایزهای متفاوتی اومدن و رفتن برای فیلم. منتها چند تاشون بیشتر تا امروز دوام نیاوردن. ما می‌خوایم از سایز کوچیک شروع کنیم بگیم تا بزرگ. کوچکترین سایز فیلمی که الان در حال حاضر داره هنوز تولید میشه فیلم 110 که ابعاد فریمش 13 در 17 میلیمتره
و فقط هم شرکت لوموگرافی تولیدش میکنه. سایز بعدی که شاید متداول ترین سایز فیلم هم باشه، فیلم 135 یا 35 میلیمتریه که معادل دیجیتالش میشه فول فریم. اندازه سنسورش 24 میلیمتر در 36 میلیمتره و میشه گفت متداول ترین اندازه فیلم و دوربین توی بازاره. یه سایز بزرگتر از این میشه فیلم 120 که به اصطلاح بهش مدیوم فرمت میگن. فیلم اینطوریه که عرض فیلم 6 سانتی متره و بسته به اینکه توی چه دوربینی استفاده میشه طولش متغیر. اندازه‌های مختلفش میشه 6 در 4.5، 6 در 6، 6 در 7 و 6 در 9 که دوربین‌های مختلف، سایزهای مختلف استفاده میکنه. حالا شاید براتون سوال پیش بیاد که این عددی که قبل اسم فیلماست چیه؟ 110، 135، 120. این هیچ ربطی به سایز سنسور و فیلم نداره. این صرفاً ترتیبیه که این فیلم‌ها ثبت شدن و اومدن به بازار و شما لیست کاملش رو برید در بیارید، عددهای بین اینا هم هستن و فقط همینا که موندن و اسم روشون مونده. حالا سایز بزرگتر از این میشه لارج فرمت که بهش فیلم شیت هم میگن. همین. خب شاید براتون سوال پیش بیاد که سایز سنسور چه تأثیری توی عکس ما داره. خب واضح ترین تأثیرش اینه که هرچی سایز سنسور بزرگتر میشه، رزولوشن عکس ما بالاتر میره و گرینش کمتر میشه. بنابراین مثلا برای عکاسی‌های خیلی جدی و مهم مدیوم فرمت یا لارج فرمت استفاده میکنن، یا مثلا عکاسای طبیعت که خیلی رزولوشن بالایی میخوان از لارج فرمت استفاده میکنن. یه سری تاثیرات دیگه هم توی کیفیت، توی نوع عکس داره که توضیح دادنش یکم مفصله. اینو داشته باشید تا بعداً ما براتون توضیح میدیم. ما همه اینا رو گفتیم که توی ویدیو بعدی بیایم با فرض اینکه شما میخواید با دوربین 35 میلیمتری عکاسی رو شروع کنید، بهتون بگیم که چه گزینه‌ای براتون مناسبه و چه آپشنایی جلو روتونه. خب دیگه تموم شد. ما رو لایک کنید، سابسکرایب کنید، همین کارا رو انجام بدین. ویدیو بعدیمون هم برید ببینید. اگر رفتین دیدین هنوز ویدیو بعدیمون آپلود نشده، من به شما تبریک میگم. شما یکی از اولین بیننده‌های ما هستید و ما ارادت ویژه‌ای داریم بهتون. فعلا خداحافظ. And it's a wrap.